سلام، خوش اومدید به کانال قصه های ممنوعه. ممنون که روی این ویدیو کلیک کردید. خوشحال میشم که کانال رو سابسکرایب کنید. تازه به تهران اومده بودیم. من و برادرم یه کار خوب پیدا کرده بودیم و قصد داشتیم اینجا بمونیم. حتی نقشه کشیده بودیم که بعد از مدتی وقتی جاگیر شدیم پدر و مادرم رو هم بیاریم. اما همه میدونیم انجام دادن این کار اصلاً آسون نیست. اول از همه باید دنبال خونه میگشتیم. خیلی سخت بود. قیمت‌ها فضایی بود و از اون بدتر خانه‌های ارزون قیمت بیشتر شبیه مخروبه و معمولاً حاشیه شهر بودند که این کار رو برای رفت و آمد به محل کار سخت می‌کرد. 1 ماه دنبال خونه میگشتیم اما اصلاً محل مناسبی پیدا نمی‌کردیم تا اینکه یک بار برای دیدن یک آپارتمان رفته بودیم. صاحب آپارتمان یک پیرزن تقریباً 80 ساله بود. سویت قشنگی بود اما قیمتش خیلی بالا بود. به مشاور گفتیم محل خیلی برای ما مناسبه اما قیمت خیلی زیاده. نمیتونی واسمون یه خونه مناسب تر پیدا کنی؟ مشاور گفت باشه براتون تخفیف میگیرم. گفتیم قیمت اونقدر بالاست که با تخفیف هم کار درست نمیشه. پیرزن که انگار حرفای ما رو میشنید گفت من این اطراف یه خونه دیگه هم دارم. اگر بخواید میتونید اون رو به نصف قیمت اینجا بهتون اجاره بدم. قبول کردیم و رفتیم برای دیدن خونه. باور کردنی نبود. یک خونه ویلایی بزرگ با یک باغچه وسط حیاط که البته مشخص بود مدتی هست به باغچه رسیدگی نمیشه. چند تا از شیشه ها شکسته بود، اما خونه در مجموع تمیز بود. باورش سخت بود. خونه تقریباً 3 برابر آپارتمانی بود که قرار بود اجاره کنیم. اون هم با نصف قیمت. به برادرم گفتم که شکار گیر آوردیم. اون هم با سر تایید کرد. سریع به مشاور گفتم ما اینجا رو اجاره می‌کنیم. مشاورم گفت پس بیاید دفتر تا کاراش رو انجام بدیم. پیرزن به مشاور گفت شما برو توی ماشین، من با این دوتا جوون حرف بزنم، چند تا توصیه بکنم، میام که با هم راه بیفتیم. مشاور رفت. پیرزن به من اشاره کرد و گفت هیچ وقت توی زیرزمین نرو. اونجا هنوز وسایل دارم. نمیخوام دست بخورن یا چیزی ازشون گم بشه. به علاوه جایی هم ندارم که بذارمشون. پس اگر چیزی از اونجا گم بشه من شما رو مقصر میدونم. همچنان که به در زیرزمین که به واسطه چند پله از حیاط جدا شده بود خیره شده بودم با سر تایید کردم. ادامه داد به گلهای توی باغچه برسید. هر روز 2 نوبت باید به اونها آب بدید. به علاوه هیچ وقت باغچه رو بیل نزنید و توش چیزی نکارید. به باغچه خوش شده پشت پیرزن نگاه کردم و با عقل سر تکون دادم. بعد گفت من خونه رو به این شرط به شما اجاره میدم. اگر فکر میکنید به هر دلیلی نمیتونید این کارا رو انجام بدید، بهتر قیدش رو بزنید. من به سرعت جواب دادم نه، تمام اوامر شما مو به مو انجام میشه. مطمئن باشید روزی 2 بار باغچه رو آب میدیم، هرگز توی باغچه چیزی نمیکاریم و زیر زمین رو هم تا ابد درش روی ما بسته خواهد بود. پیرزن سری تکون داد و به سمت در حرکت کرد. ناگهان ایستاد و رو به ما کرد و گفت راستی اگر شبها صداهای عجیبی شنیدید نگران نباشید. وقتی که برمیگشت لبخندی روی صورتش تشخیص دادم اما مطمئن نبودم. کمی ترسیده بودم. الان دیگه مطمئن نبودم که خونه شکار ما بود یا ما. اما چیزی که مطمئن بودم این بود که دیگه نمیتونیم خونه‌ای با این قیمت مناسب پیدا کنیم. پس اگر توش پلنگم بود با اون کنار می اومدم. 3 ماه تو خونه بودیم و هیچ چیز عجیبی احساس نکردیم. هر روز 2 بار باغچه خشک پیرزن رو آب میدادیم. به سبب این آبیاری مدام علف‌های هرز زیادی در اون رویده بود. دلم میخواست باغچه رو زیر و رو کنم و چند گل زیبا توش بکارم. اما میترسیدم پیرزن متوجه بشه و قرارداد رو فسخ کنه. روزی هنگامی که مشغول آب دادن باغچه بودم به در زیرزمین خیره شدم. در فلزی با شیشه‌های مشجر بود که در طی زمان به قهوه‌ای متمایل شده بود. با خودم فکر کردم یعنی چه چیزی توی این زیرزمین هست که پیرزن اینقدر براش مهمه. اگر پسر 10 سال پیش بودم حتما همین الان به زیرزمین میرفتم و برام مهم نبود که پیرزن قرارداد و فسخ میکنه یا نه. اما دیگه اون پسر شجاع نبودم. در افکار خودم بودم که ناگهان حرکتی سایه‌وار پشت شیشه مشجر در زیرزمین توجهم رو جلب کرد. اول تصور کردم خیالاتی شدم اما وقتی دوباره اونو دیدم مطمئن شدم که خیالات نیست. با صدای بلند برادرم رو صدا زدم و چشمام رو از در بر نمی داشتم تا اگر دوباره اومد ببینمش.
برادرم به سرعت خودش رو رسوند و گفت چی شده؟ گفتم یه چیزی توی زیرزمین داشت تکون میخورد. سایه‌ش رو روی پشت در دیدم. برادرم گفت حتما گربه بوده. مطمئن بودم گربه نبود. اما مطمئنم نبودم که چی بود. شونه بالا انداختم و رفتیم داخل خونه. فردای اون روز عجیب ترین صحنه عمرم رو دیدم. باغچه خشک با علف‌های هرز تبدیل به باغچه زیبا با چند نوع گل شده بود. از تعجب خشکم زده بود. نمیتونستم حرکت کنم. با خودم گفتم شاید برادرم این کارو کرده که در این صورت شرط پیرزن رو نقض کرده. اگر همون نکرده بود پس چه کسی این کارو انجام داده؟ برادرم که به تازگی بیدار شده بود کنارم ایستاد. دستی به شونم کشید و گفت خیلی خوشگل شده. گفتم تو این کارو کردی؟ مگه یادت رفته پیرزن چه شرطی گذاشته بود؟ برادرم گفت شبا چی میزنی؟ خودت این کارو کردی. دیشب هر کاری کردم نتونستم جلوتو بگیرم. نمیدونم گلا رو از کجا گیر آورده بودی. یخ زدم، سرم گیج رفت و خشک شدم. نمیدونستم چه اتفاقی افتاده. شاید برادرم میخواست سر به سرم بذاره، اما برادرم هیچ وقت از این شوخی‌ها نمیکرد. نمیتونستم حرف بزنم. فقط به گلای باغچه خیره شده بودم. از اون اتفاق 2 ماه گذشت و هیچ وقت متوجه نشدم چرا این اتفاق برام افتاد. برادرم خواست که به روانشناس مراجعه کنم، اما موضوع مهمی نبود. نزدیک تعطیلات نوروز بود. من و برادرم مشغول خونه تکونی بودیم. برای عید نوروز برنامه رو چیده بودیم. قرار بود من با دوستان به مسافرت برم و برادرم به شهرستان پیش پدر و مادرمون برگرده. 2 شب قبل از عید بود. اون شب تا نیمه‌های شب با همدیگه حرف زدیم و خندیدیم. ناگهان به برادرم گفتم امروز به گلا آب دادی؟ گفت فقط یه بار صبح. با عجله به سمت حیاط رفتم. خودم هم نمیدونستم عجلم برای چی بود. بعد از ماجرای گلای باغچه نمیخواستم یکی دیگه از 3 شرط پیرزن روی زمین بمونه. چلنگ آبو برداشتم و شیر رو باز کردم، اما آب نیومد. ناگهان متوجه شدم چراغی در زیر زمین روشنه. چلنگو به سمتی پرتاب کردم. اولین چیزی که به ذهنم رسید دزد بود. برادرمو دیدم که از داخل خونه به من نگاه میکنه. با دست به او اشاره کردم که بیاد. برادرم اومد و او هم با تعجب به چراغ روشن زیرزمین نگاه کرد. از باغچه 2 تیکه چوب برداشتیم و به سمت زیرزمین حرکت کردیم. به آرومی در زیرزمین رو باز کردیم و وارد شدیم. به محض باز کردن در، توده هوایی به بیرون حرکت کرد که بوی خاک، نا، کاغذ باطله و گوشت فاسد میداد. اطراف رو نگاه کردیم. هیچ اثری از ورود نبود. به نظر می رسید که سالیان سال هیچ کس به اینجا قدم نگذاشته. برادرم گفت حتما چراغش اتفاقی خاموش شده بوده. الان دوباره اتفاقی روشن شده. بعد ضربه آروم به چراغ زد و چراغ خاموش شد. شوکه شدیم. داشتیم به خودمون می اومدیم که کسی در حیاط رو به صدا در آورد. به سرعت از زیر زمین بیرون اومدیم و به سمت در رفتیم. در رو باز کردم. پیرزن پشت در بود. با عصبانیت گفت شما هر 3 شرط رو زیر پا گذاشتین. گفتم اما نه اینطور نیست. میتونیم توضیح بدیم. پیرزن گفت توضیحی لازم نیست. شما قرار بود 3 شرط رو انجام بدید. 3 شرط ساده، اما هیچ کدوم رو نتونستید. متعجب بودم که چطور تونسته بود به این سرعت متوجه بشه، اما مهم این بود که مطمئن بشم بعد از تعطیلات جایی برای موندن داریم. گفتم لطفاً ما رو نندازید بیرون. ما قراره تعطیلات بریم مسافرت. بعد از برگشتمون حتما با هم صحبت میکنیم. پیرزن لبخندی زد و گفت بندازمتون بیرون؟ نه، من نمیخوام بندازمتون بیرون. تازه بازی شروع شده. شما هم قرار نیست جایی برید. ناگهان روشو برگردوند و رفت. حرفاش بسیار عجیب بود، اما چیزی عجیبتر از آن وجود داشت و اونم این بود که در تمام مدتی که با من حرف میزد به نقطه مبهم پشت سر من نگاه میکرد. نقطه نزدیک به در زیرزمین. من و برادرم به همدیگه نگاه کردیم. شونه‌ای بالا انداختیم و به داخل خونه برگشتیم. ناگهان متوجه شدیم چراغ زیرزمین دوباره روشن شده. به برادرم گفتم برو چراغو خاموش کن، بیا بریم بخوابیم. داشتم وارد خونه می شدم که با صدای فریاد برادرم به سرعت برگشتم. به زیرزمین رفتم و دیدم برادرم با دماغ خونی کناری ایستاده. گفت یه چیز سیاه خورد به صورتم. نفهمیدم چی بود. چند قطره خون از دماغش چکید و فوراً خشک شد. روی زمین نشستم. برادرم دیلمی برداشت و قفل صندوق رو شکست. داخل صندوق هیچ چیز به جز آتش‌غال نبود. با خودم فکر کردم امکان نداره پیرزن برای همچین چیزی اینقدر نگران باشه. حتما توی این زیرزمین یه چیزی مخفی شده. روی دیوارای زیرزمین دست کشیدم.
چاقویی از جیبم درآوردم. چند ضربه به دیوار زدم. پشت دیوار به نظر پر می اومد. نقاط دیگر رو امتحان کردم. ناگهان به جایی رسیدم که صدای دیوار جوری به نظر می رسید که انگار پشتش خالی بود. چند بار دیگه ضربه زدم. ناگهان از اون طرف دیوار چند ضربه زده شد. من و برادرم چند قدم به عقب برگشتیم. چراغ دوباره خاموش شد. برادرم گفت میرم چراغ قوه بیارم. گفتم چکشم بیار. برادرم گفت میخوای خونه مردم رو خراب کنی؟ گفتم بعداً درستش میکنیم. برادرم که رفت ناگهان صداهایی از اون طرف دیوار شروع به نجوا کردن. نجوا واضح نبود. ترسیده بودم و چاقو رو برای دفاع از خودم توی دستام فشار میدادم. موهای بدنم سیخ شده بود اما نمیخواستم ضعف نشون بدم. برادرم سریع برگشت. او هم میترسید تنها توی این خونه بمونه. چکش رو به دست من داد و شروع به خراب کردن دیوار کردم. ناگهان دیوار فرو ریخت و جسد 3 نفر از میان دیوار نمایان شد. چند قدم به عقب برداشتیم. ناگهان گرمای نفس کسی رو پشت سرمون حس کردی. به سرعت برگشتیم اما کسی نبود. ملافه‌ای روی آینه تکونی خورد. هیبتی از میان آینه در حال بیرون اومدن بود. من و برادرم عقب عقب به سمت در حرکت کردیم. من چکش رو به سمت هیبت زیر ملافه پرتاب کردم اما چکش از هیبت رد شد و به آینه برخورد کرد. صدای شکستن آینه و صدای جیغ گوشخراشی بلند شد. من و برادرم به سرعت سوار ماشین شدیم و به طرف خونه یکی از دوستام حرکت کردیم. دیگه حتی 1 ثانیه هم نمیخواستیم توی اون خونه بمونیم. به خونه دوستم که رسیدیم از اون خواستیم که اگر امکان داره شب رو پیشش بمونیم چون خونه ما در حال تعمیر هست. قبول کرد و به ما یه اتاق داد. من و برادرم انقدر خسته بودیم که ترس اون شبمون نتونست مانع خوابیدنمون بشه. فردا صبح که بیدار شدم برادرم کنارم نبود. مدتی طول کشید تا متوجه بشم جایی که دیشب به خواب رفته بودم بیدار نشدم. دقیق‌تر که نگاه کردم متوجه شدم توی خونه خودمون هستم. بله، همون خونه نفرین شده. سریع تلفن رو برداشتم و به دوستم زنگ زدم. دوستم با تعجب پرسید: تویی؟ دیشب چت شد یهو؟ گفتم دیشب چی شد؟ من اینجا چی کار میکنم؟ گفت نمیدونم. نصف شب یهو پا شدی گفتی میرم خونه باید یه چیزی رو بردارم دیگه هم برنگشتی. راستش نگرانت بودم. گفتم داداشم اونجاست؟ گوشی رو بده بهش. گفت مثل اینکه حالت خرابه هنوز. داداشت باهات اومد که؟ بدنم یخ کرد. فوراً کل خونه رو گشتم. هیچ جا نبود. ناگهان یاد زیرزمین افتادم. به سرعت به زیرزمین رفتم. باور کردنی نبود. دیواری که دیروز خراب کرده بودیم صحیح و سالم سر جاش بود. و آینه هم نشکسته بود. با احتیاط به سمت دیوار رفتم. چاقو رو از جیبم درآوردم. مثل دیشب چند ضربه به دیوار زدم و چند ضربه دیگه. ناگهان صدای فریاد خفه‌ای از درون دیوار شنیده شد. چکش رو که دیشب پرتاب کرده بودم از روی زمین برداشتم و دیوار رو خراب کردم. برادرم داخل دیوار بود. در حالی که به نظر می رسید هر لحظه بیشتر و بیشتر به درون دیوار فرو میره. به سختی کشیدمش بیرون و روی زمین خوابوندمش. پرسیدم چی شده؟ اینجا چی کار میکنی؟ بیهوش شده بود. سریع سوار ماشینش کردم و به بیمارستان رسوندمش. وقتی داشتن اون رو به بخش اورژانس میبردن برای چند ثانیه به هوش اومد. اشاره کرد که سرمو نزدیک ببرم. به سختی گفت برو هرچی گل کاشتی از توی باغچه بکن. اون خونه تسخیر شده است و داره از اون باغچه تغذیه میکنه. استخون‌های 3 تا جنازه‌ای که توی زیرزمینه توی باغچه آتیش بزن و روشو با شن و سیمان پر کن. همه اینا رو باید تا قبل از نیمه شب انجام بدی وگرنه تا ابد برده خونه باقی میمونیم. برادرم اهل شوخی نبود. نگاهی به ساعتم کردم. ساعت 9 بود. باید سریع عمل می‌کردم. به سرعت برگشتم. پیرزن جلوی در خونه منتظرم بود. گفت اجازه نمیدم برین توی خونه. قرارداد فسخه. شما دیگه حق ندارین پاتون رو توی این خونه بذارید. از فرط عصبانیت فریاد زدم: تو میدونستی این خونه چه مرگشه اما به ما نگفتی. اما من امروز کار این خونه رو تموم میکنم. با خاک یکسانش میکنم. پیرزن خندید و گفت: فکر کردی به همین سادگیه؟ این خونه رو حتی اگر سنگ به سنگ و آجر به آجر به خاک و خاکستر تبدیل کنی فردا دوباره صحیح و سالم سر جاشه. شماها مال منید. مال این خونه اید. پیرزن رو به کناری هل دادم و وارد خونه شدم و در رو پشت سرم بستم. اول از همه باید راه تغذیه خونه رو مسدود می‌کردم. گلا رو کندم و خاک روی باغچه رو برداشتم. خاک مانند خاک رز قرمز رنگ بود. مشکل بعدی پیدا کردن شن و ماسه بود. به تامین کننده مسائل ساختمانی زنگ زدم و یه ماشین شن سفارش دادم. در نهایت باید استخوان‌ها رو آتیش می‌زدم. به زیر زمین برگشتم. تمام کاغذها و کارتون‌های داخل زیرزمین رو بیرون آوردم. وسط باغچه پهن کردم. استخوان‌ها رو بیرون آوردم و روی اونها گذاشتم. مقداری بنزین ریختم و آتیش زدم. ناگهان صدای گوشخراشی از زیرزمین به گوش رسید.
صدای شکستن آینه رو شنیدم. پیرزنی رو دیدم که از زیر زمین بیرون می اومد. باورم نمیشد همون پیرزن بود. اما اینجا چیکار میکرد؟ پیرزن نتونست روی پاهاش بایسته. پایین پله‌ها به زمین خورد. به آرومی به سمتش رفتم و گفتم تو کی هستی؟ گفت نترس جوون، من اونی نیستم که باید ازش بترسی. وقت برای توضیح زیاده. فعلا باید کارت رو تموم کنی. لطفاً سریع پر کن قبر رو. قبر؟ فقط سریع پرش کن. ماشین حمل شن تازه رسیده بود. شنا رو داخل کوچه خالی کرد و کار پر کردن باغچه به آرومی پیش میرفت. 1 ساعت مونده به نیمه شب کار تموم شده بود. انقدر درد داشتم که تقریباً از هوش رفتم. فردا صبح روی تختم در حالی بیدار شدم که پیرزن بالای سرم ایستاده بود. با ترس از جام پریدم. گفتم تو اینجا چی کار میکنی؟ پیرزن گفت نترس، من اون نیستم. برادرم رو دیدم که پشت پنجره مشغول نوشیدن چای بود. گفت نترس، همه چیز تموم شده. جادو به کمک تو از بین رفت. الان این پیرزن و این خونه مثل تمام پیرزن‌ها و خونه‌های دیگه هستن، حتی شاید بهتر. کمی که حالم سر جاش اومد، برادرم همه چیزو برام تعریف کرد. این خونه مدت‌ها پیش متعلق به همسر این خانم بوده. همسر این خانم آدم ثروتمندی بوده اما بچه‌ای نداشته. یکی از روزها با یه پسر بچه 14 ساله به اسم سیروس آشنا میشن که از یتیمخونه فرار کرده. غافل از این که اون پسر بچه یه جادوگر کارآموز بوده. پسر بچه شوهر پیرزن رو میکشه و همسرش رو توی آینه زندانی میکنه. از اون روز به بعد هر کسی که توی این خونه زندگی میکرده توسط خونه خورده میشده. انرژی خونه هم برای جادوهای اون پسر به سمتش میرفتن تا بتونه جادوهای جدیدی رو انجام بده. کاری که ما با باغچه کردیم درست مثل این بود که باتری ماشین رو برداشتیم. خونه دیگه کار نمیکنه، امنه. من با تعجب پرسیدم تو اینا رو از کجا میدونی؟ گفت بردیا بهم گفت. بردیا بیباک. دوستای عزیز، اگر از این ویدیو خوشتون اومده واقعا خوشحال میشم که لایک کنید و کانال رو سابسکرایب کنید. حمایت شما نه تنها به من انگیزه میده تا ویدیوهای بهتری براتون بسازم، بلکه به یوتیوب هم نشون میده که این محتوا ارزش دیدن داره و باعث میشه ویدیوهای من به افراد بیشتری پیشنهاد بشه. حمایت شما برام خیلی ارزشمنده.